فراخورشیدی‌ها، سیاراتی در دوردست‌های منظومه شمسی ما در حال چرخش به دور ستاره‌ای دیگر و پرسش همیشگی: آیا ممکن است در آنها حیات وجود داشته باشد؟ متداول‌ترین ستارگان عالم ستارگان کوتوله سرخ هستند. این به معنی آن است که سیارات فراخورشیدی سنگی به احتمال زیاد به دور چنین ستاره‌هایی می‌چرخند. نکته جالب دمای این ستاره‌ها است. کوتوله‌های سرخ خنک‌تر هستند، پس این سیارات باید در مداری کوتاه‌تر در نزدیکی ستاره به دورش بچرخند تا به اندازه کافی گرم بمانند و در صورت مناسب بودن شرایط آب مایع خود را حفظ کنند. البته این فقط در صورتی است که سیاره در منطقه قابل سکونتی قرار داشته باشد. کوتوله‌های سرخ به خصوص در زمان جوانی ستاره‌هایی فعال هستند. آنها پرتوهای فرابنفش و اشعه ایکس را آزاد می‌کنند که می‌تواند جو سیاره‌ها را نابود کنند و سوالی که پیش می‌آید: آیا یک سیاره سنگی می‌تواند جوی پایدار را در چنین محیط خشنی ایجاد و حفظ کند؟ برای حل این معما ستاره شناسان از ابزارهای پیشرفته‌شان استفاده می‌کنند. این بار این تلسکوپ فضایی جیمز وب است که دستگاه‌های علمی خود را به کار انداخته تا یکی از مرموزترینشان را بررسی کند. اکنون سیاره فراخورشیدی سنگی به نام GJ486b مورد هدف قرار گرفته. این سیاره در فاصله حدود 26 سال نوری از سیاره زمین و در اعماق صورت فلکی سنبله یا دوشیزه قرار دارد. GJ486b یک سیاره جالب است، چرا که بسیار به ستاره مرکزی خودش نزدیک است. منطقه احتمالاً درون کمربند حیات، اما همچنان غیر قابل سکونت برای ما. پس از انجام طیف‌نگاری جیمز وب با استفاده از ابزار علمی طیف‌نگار فروسرخ نزدیک به نام نیرسپک، در حالی که دمای سیاره چیزی در حدود 430 درجه سانتیگراد تخمین زده شد، شواهدی از بخار آب نیز در آن دیده شد. این نشان می‌دهد که اگر بخار آب مربوط به سیاره باشد، با وجود دمای سوزان و نزدیکیش به سیاره جوی مرموز دارد. نکته جالب اینجاست با اینکه بخار آب پیش از این در برخی از سیارات فراخورشیدی دیده شده بود، اما همگی آنها سیارات غول پیکر گازی بودند، در حالی که این برای نخستین بار است که درون یک سیاره سنگی جوی با حضور مولکول‌های آب شناخته می شود. هرچند که برخی از محققان وجود بخار آب را به بخش‌های سردتر ستاره این منظومه نسبت می‌دهند. این اتفاق شگفت‌انگیزی برای ستاره شناسان است، چرا که به طور قطعی سیگنالی جدی از حضور آب در این منطقه دریافت شده که اگر درست باشد کشف بزرگی صورت گرفته. بخار آب در اتمسفر سیاره سنگی و داغ رخدادی ضروری برای تشکیل حیات. ویژگی‌های این سیاره هم عجیب است. GJ486b تقریباً 30% بزرگتر از سیاره زمین و جرمی 3 برابر بیشتر از آن دارد. این به معنی آن است که این سیاره جهان سنگی با نیروی گرانش بسیار قوی‌تر از زمین است. سیاره‌ای که فقط در کمتر از 1.5 روز زمینی یک دور کامل به دور ستاره‌ای قرمز رنگ می‌چرخد. جالب‌تر می‌شود اگر بدانید که به دلیل نوعی قفل مداری احتمالاً همیشه یک طرف این سیاره روز و یک سمت آن شب است. دنیای عجیبی که تصورش هم برای ما ترسناک است. اما پی بردن به عناصر موجود در این سرزمین دور افتاده خود همانند رازی جالب است. از آنجایی که این سیاره در فاصله‌ای دور از ما قرار دارد، پس به هیچ عنوان عکس مستقیمی از آن نخواهیم داشت، ولی با ابزار پیشرفته طیف‌نگاری تلسکوپ جیمز وب آن را آشکار می‌کنیم. زمانی که سیاره در حال عبور یا همان پدیده گذر از جلوی ستاره منظومه خود است، با شکست پرتوهای نوری ستاره اصلی که از لایه‌های جوی آن سیاره عبور می‌کند، با استفاده از تکنیکی تحت عنوان طیف سنجی انتقالی انجام و ماهیت مواد درونی آن رمزگشایی شدند.
اکنون این تیم 2 گذر را مشاهده کردند که هر کدام خود 1 ساعت به طول انجامید. پس از 3 روش مختلف برای تجزیه و تحلیل داده‌های حاصل از آن استفاده کردند. نتایج بسیار جالب بودند، چرا که از هر 3 مورد طیفی عمدتاً مسطح افزایش جالبی را در کوتاه‌ترین طول موج‌های طیف فروسرخ نشان می‌دهند. در ادامه این مطالعات و بررسی داده مدل‌های کامپیوتری با در نظر گرفتن تعدادی مولکول متنوع، سرانجام محتمل‌ترین منبع دریافتی این سیگنال‌ها بخار آب بود. همانطور که پیشتر اشاره شد، در حالی که بخار آب میتواند به طور بالقوه وجود جو در GJ486b را نشان دهد، اما یک احتمال هم این است که این بخار آب میتواند از خود ستاره باشد. شاید تعجب کنید، اما در خورشید خودمان هم گاهی اوقات، به خصوص در بخش‌هایی با دمای پایین‌تر همچون لکه‌های خورشیدی، بخار آب وجود دارد. از آنجایی که ستاره میزبان GJ486b در مقایسه با خورشید ستاره‌ای سردتر است، پس ممکن است مقدار زیادی بخار آب در لکه‌های آن هم وجود داشته باشد. در نتیجه این اتفاق، سیگنال دریافتی میتواند مربوط به ستاره این منظومه باشد که برای ما جو سیاره را تقلید می‌کند. به هر حال، اگر جوی در این سیاره سنگی وجود داشته باشد، همیشه توسط آتشفشان‌های احتمالی آن و همچنین بادهای ستاره گسترده مقادیری از مولکول‌های آب به بیرون از سیاره پرتاب می‌شوند، اما می‌توانند دوباره پر شوند. ولی در نهایت به دلیل گرمایش و تابش بیش از اندازه ستاره به تدریج فرسایش می‌یابند. هرچند این نخستین بار است که حضور جوی همراه با مقادیر زیادی از مولکول‌های آب در یک سیاره سنگی دوردست دیده می‌شود، اما به شدت برای درک بیشتر نیاز به مطالعات گسترده‌تر با سایر ابزارهای تلسکوپ فضایی وب است. ابزارهای علمی همچون تصویرگر فروسرخ نزدیک، طیف‌نگار بدون شکاف نیریس و بسیاری دیگر. اما اگر همه چیز به درستی انجام شده و این سیاره مملو از بخار آب باشه، به نظرتان چه نوع حیات شگفت‌انگیزی ممکن است در این سرزمین دور وجود داشته باشد؟